چند سال پیش ما یه دستگاه چیله رو تعمیر کردیم. بعد چند سال اومدیم ببینیم کارکرد این دستگاه چجوریه. کمپرسورهایی که توی محل تعمیر شدن بعد چند سال میخوایم چک کنیم ببینیم چه وضعیتی دارن. اول اینکه تابلو عوض شده، تابلو کریر فابریک بوده و یه لوگو برنامه نوشته شده. دو طرف سرسیلند رو چک میکنیم. اولین نکته، دو طرف سرسیلند یه طرف 107 110 درجه، پس شروع تجزیه گاز و روغن رو اینجا داریم. یه طرف اختلاف دما رو داریم 80 درجه. ببینید یه طرف اصولا باید خنک باشه بتونید دست بزنید، یه طرف باید داغ باشه. به 110 تا 115 میرسه مطمئن باشید گاز و روغن تجزیه میشه. دوم، کف توی سایت گلس دارید. کف نشون دهنده برگشت مایع هست، همینطور اینجا نشون دهنده بالا بودن سوپرهیته. دمای ساکشن رو میبینیم 42 درجه. دمای کارتر یا همون ساکشن خوبمون برای کارتر اولوش حد اکثر 40 درجه. دمامون نسبتا خوبه، اما اگه سوپرهیتمون رو درست کنیم بهبود پیدا میکنه. نکته دوم، دما رو چک کردیم. یه مسئله دیگه، ما اینجا دمایی که روی ساکشن داریم هولوش 30 درجه است. سنسور دمای ساکشن توی کمپرسورهای کریر 06 ای پشت کمپرسور ما جایی داریم که اتصال ساکشنه. به جای اینکه سنسور رو توی مکش کمپرسور اونجا نصب بکنن، اینجا نصب شده. فابریکه خود کریر هم همینطوری هست. آیا به نظرتون این درسته یا نه؟ خب پس ما چک کردیم دمای کارتر و سرسیلندرها رو چک کردیم. توی این کمپرسور دمای سرسیلندرمون بالا هستش. خب در صورتی که تو کمپرسورهای کناریش که کار میکنه انقدر نیست. اولین چیزی که باید گوشمون زنگ بخوره میزان وکیومه. بریم فیلتر درایرها رو هم چک کنیم. اختلاف دمای قبل و بعد فیلتر درایر رو چک کردیم. فیلتر درایر قبل و بعدش 38.5 درجه و 30 درجه. 8.5 درجه تبادل داریم داخل فیلتر درایر. توی ساید گلس یه ساید گلس حباب داریم، یه ساید گلس حباب نداریم، یه ساید گلس خنک‌تر هستش. خب اولین چیزایی که تو چیلر کریر میایم چک میکنیم، کمپرسور پیستونی، ما دمای کارتر رو چک میکنیم، مثل همیشه سوپرهیت ساکشن رو چک میکنیم. دمای دیسچارج برامون مهم هست. تفاوت اختلاف دمای دو طرف سرسیلند نشون دهنده کارکرد درست کمپرسور و کمپرس کردن رو چک میکنیم. دماهای دیگه هم میتونیم چک کنیم از قبیل سابکول، دمای دور سیم پیچ، قسمت‌های مختلف. فقط با این چند تا دما یه دیدی از کارکرد به ما میده. خب دستگاه کناری رو استارت زدیم و دیدیم که نسبت تراکم خوبی نداریم. دو طرف سرسیلند رو که دست میزدیم دماها نزدیک به هم بود. اولین جایی که میتونیم شک کنیم سوپاپا هست. باز کردیم سوپاپا مشکل داشت. حالا داریم سوپاپا رو عوض میکنیم. واشر هاست، واشرهای فلزی کریر هستش. سوپاپ های ساکشن هستش. سوپاپ های دیسچارج رو هم بر روی والفلیت عوض کردیم. بعضی والفلیت ها هم کامل الان عوض میکنیم و نتیجه کار رو میبینیم. استارت میزنیم.